الو شفق به حرفم گوش کن. میدونم تو ازم عصبانی ولی یه بار به حرفم گوش کن. شفق هنوزم داستانه این دختره رو گوش میدی؟ دختره دروغگو و حیله‌گره. شما هم حرفای حاله رو میشنوین مگه نه؟ چرا نشنوم؟ اون با مظلومیت ساختگیش پسر منو به دام خودش انداخته. چرا به دام افتاد؟ یعنی چی؟ خورم خودش اعتراف کرد پیش زنم بوی حاله رفته بود. خب چرا رفته بود؟ چرا توی اتاق خودتو حبس کردی؟ شفق وایسا بیا بذارم، بیرون. وایسا. لطفاً بیا بیرون. وایسا. بابات بیرون منتظرته. اون خیلی نگرانه. نکن شفق، لجبازی من نکن. بیرون نمیرم. بیرون خورم هست. نمیخوام چشمم به چشمش بیفته. چی کار میخوای بکنی دیوونه؟ اونم توی